سلام عرضی کنم خدمتون با جلسه 34 از آموزش رویت معماری در خدمتون هستم. همون جوری که وعده کرده بودیم توی این جلسه قراره قسمت دوم آموزش آبجکت های سویپ و سویپ بلند رو به شما آموزش بدیم. اگر خاطرتون باشه در جلسه گذشته گفتم که میخواستیم ببینیم که یه مقطع گچبری رو که ترسیم کردیم چطور میتونیم مثلا به 10 تا دیوار دیگه، به 10 جای دیگه شکل‌های مختلف اختصاص بدیم همون مقطع رو، که خوب قراره توی این جلسه در موردش صحبت کنیم و ببینیم چطوری میتونیم این کار رو انجام بدیم. اما قبل از اینکه بخوام وارد آموزش بشم ازتون خواهشمندم که اگر ویدیو ما رو در یوتیوب تماشا میکنید کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید و ویدیو رو لایک کنید، و اگر ویدیو ما رو در آپارات تماشا میکنید کانال ما رو دنبال کنید و ویدیو رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش ها باشید. خب طبق روال معمول ابتدا میخوام وارد پاورپوینت هم بشم. بعد دوره آموزش رویت معماری جلسه 34 آموزش آبجکت سویپ و سویپ بلند پارت دوم. خب ما در مورد آبجکت سویپ میخوایم گفتیم بگیم که چطوری میتونیم رو به جاهای دیگه هم اختصاصش بدیم، که اینجا وارد متریک پروفایل میشیم و این رو با هم یاد میگیریم که چطوری میتونیم اختصاصش بدیم. منوی پراپرتیز رو تو آبجکت سویپ با هم میبینیم. توضیح میدیم که تو چه موقعی شما توی آبجکت سویپ تو منوی پراپرتیزش یعنی تو پنجره پراپرتیزش آیتم پروفیل رو میبینید اینجا. بعد هایزانتال پروفیل آفست توضیح داده میشه بهتون، ورتیکالش و انگل و پروفیل فلیپ یا چرخوندن پروفیل رو میبینید و آیتم تراجکتوری سگمنشن رو با هم میبینیم. این رو هم آموزشش رو میبینید و ماکسیموم سگمنت انگل رو هم به شما توضیح میدم. و اینکه در محیط فامیلی هیچ گزینه ای ادیت تایپی نداریم رو هم بهتون توضیح دادم که چیز مهمی نیست. و سویپ بلند رو واردش میشیم. من سویپ بلند رو بهتون توضیح میدم. اینکه اسکچ پسش چه شکلیه و اینکه فقط یه مسیر میگیره، مثلا سویپ نیست که بتونیم یه مسیر چند شکلی بهش بدیم. من که اسپلاین استفاده کنیم که اینو بهتون توضیح میدم. پیک پس رو داره، اسکچ پس رو داره و دو تا آیتم داره، دو تا پروفیل میگیره، سری پروفایل 1 و سری پروفایل 2 که این را هم باش آشنا میشید که هم تو شکل دارید میبینید. با ادیت پروفایل هم آشنا میشید. ولی بریم شروع کنیم. قسمت اول رو رویتو بازی کنم. خب اگه خاطرتون باشه ما این دوتا رو کشیده بودیم، یه گچبری اینجا داشتیم، خواستیم این گچبری رو بیاییم بیرون این دیوار هم بزنیم، اما به هیچ عنوانی شما نمیتونید این کار بکنید. حتی اگه ادیت سویپ رو بزنید و بیاید این شکل رو انتخاب هم کنید، بخواید کپی پیست کنید هم نمیتونید این کار رو انجام بدید یا خودش رو کپی پیست کنید. پس راه حل چیه؟ راه حل خیلی راه حل ساده ایه. شما قسمت فایل، نیو، فامیلی، انگلیش و اینجا من قسمتی دارم به نام متریک پروفایل. این رو انتخاب میکنم. وقتی که لود شد در اینجا میتونم مقطع گچبریم رو ترسیم بکنم. خب من این کار رو مثلا با دستور لاین انجام میدم. یه مقطع گچبری رو برای خودم ترسیم میکنم.
به این شکل و به این شکل. خب البته اینجاش رو من آرک نمیخوام بزنم، این تیکه رو من پاک کنم و این رو با یه خط میخوام ادامه بدم ترسیمم رو. خب بیایم و ادامه این مسیر رو من اجازه بدید با یک خط ادامه بدیم. من اینجا بهتره که به این شکل بشه. خب اینو من ترسیم کردم. تبم که میزنید اینید که کل رو انتخاب میکنه. الان یک مقطع گچوری دارم به این شکل. این مقطع رو لودین تو پراجکت کنم. تنها پروژه‌ای که دارم بازه همین محیط فامیلیمه و خب داخلش لود میشه و اینجا من لود شده، اما خب شما نمیبینید. حالا من میام این رو پاکی کنم، میخوام یه سویپ بزنم و به این شکل سویپ رو انتخاب میکنم، پس رو انتخاب میکنم، مسیر رو بهش میدم. اینا رو بلدی در جلسه گذشته. اما اینجا دیگه ادیت پروفایل نمیرم، اینجا منوی دراپ داون رو میزنم. فامیلی 2 دارم که در حقیقت همون گچوریه که الان ترسیم کردیم تو فامیلی ها. اینو انتخاب میکنم، کلیکی کنم. به این ترتیب برای من، حالا ما ریز کشیدیم اینجا خیلی خوب دیده نمیشه، ولی این الان افتاده داخل دیوار. من این نکته میخوام در مورد همین بهتون یاد بدم. من یه بار پاکی کنم، برمیگردم اینجا کریت رو میزنم، سویپ رو میزنم، پیک پس رو میزنم، اینجا رو ترسیم کنم تا اینجا مشکلی نداریم. اینو میزنم، این رو که انتخاب میکنم ببینید آورده تو اینجا داره به من اینو نشون میده و یک سری امکانات من میده، مثل که این رو از محور x فاصله بدم. مثلا بگم آقا سی تا، ببینید از محور x ها 30 تا فاصله گرفت، یا بگم نه 30 تا هم از y ها فاصله بگیره به این شکل که حالا اینا الان به درد من نمیخوره. میتونم به این زاویه بدم، انگل بدم، مثلا بگم 45. خب الان 45 درجه برای من این رو چرخوند که الان برای من باز اینجا کاربردی نداره. و میتونیم چیکار کنیم؟ میتونیم فلیپ رو بزنیم، اینو میچرخونه. الان میفته با دیوار شما یکی شد و شما اینو میتونید ترسیم کنید. ببینید اون موقعی که نشون نمیداد برای این بود که جهت اینوری بود و توی دیوار ترسیم میشد. الان من فلیپ رو زدم، اپلای میکنم. حالا اینجا تایید رو میزنم، ببینید الان به قشنگی شما دارید این رو میبینید و ترسیم شد. خب ما این کاری برای چی کردیم؟ اینو که خب میتونستیم ترسیم کنیم. این کار کردیم که بتونیم رو اگه میخوایم بیرون این دیوار هم ترسیم کنیم با همین مقطع برای ما ترسیم بشه. چطوری؟ کریت، سویپ، پیک پس و اینجا من این بیرون رو براش به عنوان مسیر مشخص کنم، اوکی میکنم، اینو میزنم، لود شد. ببینید اینجا نمیخوایم بیفته، فلیپ رو میزنم، اینجا برام اوکی. حالا چیکار میکنم؟ تایید کنم. همون مقطع با همون مشخصات با همون شکل برای من ترسیم شد. اما به سراغ این نکته، من این انتخاب که میکنم یه پنجره پراپرتیز داره. تو پنجره پراپرتیزی که داره که مشخصات داره، خب ویزیبل و ویزیبیلیتی و گرافیک، متریال، ساب کاتگوری، سولید وایت، اینا شما باش آشنا هستید. اما اینجا پروفیل رو داره که شما تو پروفیل تو عوض کنی. حالا ای لود کرده باشید تو پروژه در پروفیل که میخواین چه اختصاص بدی.
دو قسمت دیگه داره، horizontal profile offset و vertical profile offset که همون x و y هن که شما دیدید من اینجا این بالا تغییر دادم. انگل همون زاویه است و پروفیل فلیپ هم که الان تیک خورده و چرخیده و همون بحث چرخش فلیپیه که ما داشتیم. خب اما یه قسمتی داره، این قسمت هایی که من حالت قوسی دارم میتونم این تراجکتوری سگمنشن رو فعال کنم. اگر انا اپلای بزنم شما این حالت رو میبینید. این میاد هر جایی که قراره بچرخه زاویه داره به شما میگم با چه زاویه‌ای بچرخم. مثلا من اینو میگم با سی بچرخ. ببینید چه اتفاقی میفته بعد اپلای. میاد این قوس رو با 1 2 3 یعنی 3 تا 30 درجه 90 درجه، دوباره 1 2 3 3 تا 30 درجه 90 درجه، این 180 درجه است این قوس. به این شکل طی میکنه. یا من میتونم بشم 15. خب طبیعتا این سگمنت های من بیشتر میشه. این زمانیه که ما بخوایم اینا رو دونه دونه داشته باشیم، حالا بهشون دسترسی داشته باشیم اجزا رو. وقتی بخوایم نه یا حالت نرم داشته باشه و به این شکل نباشه، این تیکو بر میداریم، اپلای میکنیم و همون حالت قوس نرم رو برای ما پیدا میکنه. اما یه نکته که خیلی مهمه، وقتی من انتخاب میکنم گزینه پروفیل رو داری، اما اگر من بیام اینجا کریت سویپ رو انتخاب کنم، برم توی اسکچ پس یه مسیری رو حالا مثلا این شکل رو بدم، اوکی کنم و بیام حالا مثلا یه مقطعی رو به این مسیرم اختصاص بدم، حالا هر چیزی اوکی کنم و اوکی دوم این شکل من بشه. اگر روش کلیک کنی اون پروفیل رو نمیبینی، زمانی اون رو میبینی که رفته باشی تو متریک پروفیل ساخته باشی اینجا لودش کنی. یه پروفیل لود شده رو اینجا میتونی مشخصات رو براش ببینی، ولی برای پروفیلی که اینجا خودت ترسیم کردی تو همین محیط فامیلی نمیتونی مشخصات رو داشته باشی. این نکته هم داشته باشید. مثلا به پاورپوینت هم بزنیم. خب بهتون یاد دادیم محیط متریک پروفایل رو و پراپرتیز های سویپ رو بهتون گفتیم. پراپرتیز های پروفایل رو بهتون توضیح دادم. آیتم پروفایل رو هاریزانتال، ورتیکال، انگل، فلیپ کردنش، تراجکتوری سگمنشن رو و ماکسیموم سگمنشن انگل رو به شما انگل رو بهتون توضیح دادم. و اینکه یه نکته دیگه، اینکه توی محیط فامیلی ما هیچ گزینه ما ادیت تایپش فعال نیست. تو محیط فامیلی ادیت تایپ فعال نیستش. ما فامیلی تایپ داریم اما ادیت تایپ نداریم که اینو تو جلسات خیلی گذشته ترم بهتون توضیحشو داده بودم. خب بریم جلوتر. میخوام بریم وارد ترسیم سویت بلند بشیم ببینیم چی کار میکنه. ببینید سویت، من با سویپ که ترسیم میکردم، نیا کنی این نکته رو من با سویپ بگم براتون دوره بشه. مسیر رو میتونستم با خط به این شکل بهش بدم، بعد اوکی کنم، بیام اینجا ادیت پروفیل رو بزنم، یه مقطعی رو بدم و دوباره اوکی کنم، این ترسیم بشه با اون مسیری که بهش دادم. اما توی سویت بلند شما وقتی که اسکچ پس رو میزنی مسیر که میدی فقط یک مسیر از شما میگیره. اگر بیای اینجا ادامه بدی کلیک کردن تو دیگه جز این مسیر و جز جایی که قرار اون آبجکت من ترسیم بشه محسوب نمیشه. خب اینا داشته باش. وقتی اوکی میکنی دو تا قسمت داره، سلکت پروفایل 1 سلکت پروفایل 2 قسمت هست. خب سلکت پروفایل 1 شما میزنی این مثلا فعال میشه، سلکت 2 رو میزنی این فعال میشه. حالا نگاه کنی قشنگ دایره ها رو میفهمی. من میزنم دایره ها نشون میده ولی نمیدونی الان کدوم فعاله. روی این کلیک کنی
اون پروفیل، این پروفیل. حالا من میخوام سر قطعه مثلا یک توی ادیت پروفیلش بیام و یه مثلا مستطیلی رو به این شکل ترسیم کنم و بیام اون سر قطعه اینو اوکی کنم، بیام این سر قطعه، گفتم 2 تا پروفیل رو از شما میگیره، این سر قطعه رو یه دایره ترسیم کنم و اوکی کنم و اوکی بعدی. یه همچین شکلی برای ما ترسیم میشه. دقیقا این ابزارهای بلند و سویپ رو اومده با هم ادغام کرده شده، سویپ بلند، و الان شما میبینی که به چه شکلی اینو ترسیم کرد. منوی پراپرتیزش همونه، ویزیبل و ویزیبیلیتی و متریال، ساب کاتگوری و سولید ورک که شما همش رو میشناسی از جلسات گذشته. چیز تازگی منوش نداره. خب به طور پاورپوینتش بهتون گفتم یه مسیر میگیره. یه نکته، ولی اگه بخوای چند مسیر بدی چجوریه؟ فقط تو یه حالت، سویت بلند رو که میزنی، اسکچ پس رو که میزنی، اینجا یه گزینه ای داریم به نام اسپی لاین. اینو انتخاب کن. میتونی یه مسیر این شکلی بهش بدی، تایید کنی و حالا اینجا 2 تا پروفیلات رو بکشی، میاد توی این مسیری اسپی لاینی ترسیمش میکنه. حالا من خارج ازش میدونید چجوری. خب و نکته دیگه ای که داره اینه که پیک پس رو هم که عین گزینه پیک پسیه که برای سویپ داشتیم، در حقیقت میاد برای شما لبه های جایی که خواستین رو در نظر میگیره، مثل همون گچبری که کشیدیم برای تاقمون. سری پروفایل اکسل پروفایل 2 رو هم یاد گرفتی. ادیت پروفایلش هم که بهت توضیح دادم که اومدی یکیش رو مثلا مستطیل کشیدیم برای پروفایلش، یکیش هم اومدیم مثلا دایره کشیدیم. خب امیدوارم که استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. اگر سوالی، مشکلی، نکته‌ای بود پایین این ویدیو برای من حتما کامنت بذارید، سوالاتتون رو جواب میدم، مشکلاتی داشته باشید جواب میدم. و این قسمت سویپ و سویت بلند هم تموم شد. جلسه بعدی موضوع جدیدتری رو هم شروع میکنیم. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.